موسیقی صنعتی والا بوده از هر یک نوازنده مهارت و ذوق بلند را طلب می‌کند. موسیقی هنری زیبا و سرچشمه الهام و ایجاد میباشد. موسیقی روحیه انسان را بریده، تبر و خوش و زندگی را رنگین می‌گرداند. موسیقی در طبیعت و با زیبایی‌های بهار باز هم فارغ و دلنشین بوده کس را وادار می‌سازد که از چنین منظره‌های دلفریب لذت برد و استراحت و فراغت نماید. به خاطر تأمین فراغت بهاری شهروندان، گروهی مطربان رباب‌نواز انسامبل چمن فیلارمونی دولتی تاجیکستان به نام اکبرشریف جورایف با باغ پرچم دولتی آمده تا با آهنگ‌های فارغ و دلنشین طبع مهمانان و استراحت کنندگان را بالیده گردانند و خود نیز از این گونه طبیعت زیبا حضور و حلاوت برند. خیلی که میبینید ما حالا در فضای زیبای دیار در یکی از باغ‌ها و یکی از جایهای خیلی هم زیبای کشورمون قرار داریم که اینجا رو پرچم ملی نام میبرند و در این فصل زیبای طبیعت یعنی که احیاشوی طبیعت ما تصمیم گرفتیم که با هیئت انسامبل بانوان چمن به سیر طبیعت زیبای دیار برآمده باشیم و خیلی که میبینید درخت ها گلپوش شده ایستادند، درخت ها گلپوشند، سبزه ها دمیدند و برای ما هنرمندان و مطربان خاصه این طبیعت و ما خیلی الهام تازه بخشیده ایستاده است و اینک برای بالیده خاطری کلی ساکنان دیار یک چند آهنگ های زیبا طریق احساس های موسیقی نیاگان بهرشان پیشنهاد گردانیدیم که امیدوارم هدیه خوب می شود از بهار نو. باید ذکر نمود که امروز شوق زنان و بانوان به صنعت موسیقی از جمله نواجش سازهای ملی زیاد شده. شماره زیادی بانوان چیره‌دست و با مهارت در انسامبل‌های دولتی کار و فعالیت دارند. هرچند نواجش سازهای موسیقی از قبیل رباب و شاهرود، تبلک و دوتار و چنگ بسیار مشکل است، ولی مطربان خوشنوای بانوان رباب‌نوازی انسامبل چمن با یک مهارت والا و ناتکرار سازهای ملی تاجیکی را به دست گرفته با آهنگ‌های فارم و دلنشینشان طبع هواداران صوت و نوا را شاد می‌گردانند. در این انسامبل 27 سال شد کار و فعالیت دارم. سال‌هایی که سال اولی که اومدم به این انسامبل بانوان که هست اومدم دیدم که همه دختران و زنها همه اسبابای همین رباب در دستاشون نواخته ایستادن. از همون جهت همین ربابی همین اسباب رباب به من پسند آمد و خواستم که همه اسباب رو یاد گیرم. همه زنها و دخترایی که در همون انسامبل کار میکردن قریب همشون رو استاد گویم خطا نمیکنم. تمام نازکی ها رو اونها به من یاد دادن. ما امروز هم خیلی تصمیم گرفتیم با گروه ایجادی همون با گروه دختران مطربان با سیر بهار برایم که وی همون مطرب یا نوازنده از وی الهام گرفته آهنگ‌های نو به نو ایجاد میکند. حالا نیت داریم که در همین فصل بهار یک چند سرودامون ثبت کنیم، آهنگامون ثبت کنیم و برای تماشابینان پیشنهاد نماییم.
навозиши созҳои миллӣ дар табиати садранги фасли баҳор дар айёми рустанҳову шукуфтанҳо ба чашми инсон нуру равшанӣ, ба дилҳо суруру шодмонӣ ва ба рӯҳияи инсон болидагиро эҳдо мекунад. маҳз ба ҳамин хотир унвони рубобнавози ансамбли чаман ба сайри табиат баромада то бо нағмаҳову бозиҳои тори рубобу зарби таб ва навои чангу садои форами дутор оҳангҳои баҳориро ба шунавандаю бинандаи худ ҳадя созанд. تحت راهبری هنرپیشه خلقی جمهوری تاجیکستان معلمه عزیز محرمه شریفزاده یک چند مطربان به انسامبل جلب شده ایستادند که در اینجا در انسامبل تاریخی زیاد دارد و در اینجا هنرمندان محبوب دیار سالهای زیاد خدمت کرده اند و عین حال نیز خدمت کرده ایستادند که با سرود و آهنگ‌های دلنشین طبع مخلصان خویش را شاد می‌گردانند و یکی از مطربان چیره‌دست در ساز موسیقی چنگ سلامت بیبی غفورова میباشند که با ساز چنگ برآمد می‌کند و همچنین شریفه دادخدایова میباشند که با ساز رباب بدخشانی برآمد می‌کنند و همچنین گلچین هستند در انسامبل ما و دیگر مطربانی که هستند عین حال هم دانشجو هستند و هم فعالیت کاری خویش را در انسامبل ما تحت راهبری معلم عزیز راهبرمان به راه مانده ایستادند. вақте ки мусиқии асилзодаи дили пурмуҳаббат аст, пас он метавонад сарҳадҳоро убур кунад, аз дил ба дил роҳ ёфта маҳбубу мумтоз гардад. маҳорати навозанда ё худ мутриб низ дар маъруфияту маҳбубияти оҳанг нақш ва ҷойгоҳи махсус дорад. мутриби нозукадо ва хушнаво бо завқи баланду дарку эҳсоси дучанд ба олами рози сози дасти худ ворид шуда
با زبان موسیقی با او حرف میزند، راز میگوید و همنوا و هم نفس میگردد. نوازش در منظرهای طبیعتی بهاری باشد، نه تنها به دلها سرور و شادمانی میبخشد، بلکه به آدمان مژده میرساند که بهار ایام شکفتنها و رستنها زود گذر است. از زیبایی‌ها و تراوت آن باید حلاوت برید و با عطر و گل و رنگریزی‌هایش خاطر بریده سازید و از نعمت‌های طبیعت مدام شکرگزار باشید.